خب ما درخواست از خیلی از رشته ها داشتیم و یکیشون مهندسی نقشه برداری بوده و امروز پیش یکی از دانشجوی نقشه برداری هستیم که خیلی خفنم، من بیش میذارم خودشون معرفی کنن. مرسی، ممنون علی جان. اولا که مثل همیشه شروعی که من مختص خودم دارم، به نام خدا، نه ناخدا و نه کد خدا، صرفا خدا. با عرض سلام، ادب و احترام خدمت یکی کسایی که دارن الان وقت میذارن و نگاه میکنن این ویدیو رو، میذارم که در انتهای کار از این وقتی گذاشتین خوشحال باشین که این وقت رو گذاشتین و استفاده کرده باشین و تونسته باشیم کمکتون بکنیم در این راستا. من محمد جواد سلطانی ام، ورودی 98 نقشه برداری خواجه نصیر و یک سال پیش دبیر انجمن علمی نقشه برداری بودم. امسال هم که سعادت داشتیم دبیر شورای فرهنگ شورای عمومی انجمن‌های علمی دانشگاه باشیم. در خدمتم. اول از همه اینکه یه توضیح کوتاهی راجع به خود نقشه برداری بدین که اصلا چه رشته یه کارش چیه و اینا. البته خیلی کوتاه. ببین، نقشه برداری در ابتدا باید میگم که نقشه برداری مخالف نقشه کشیه، یعنی خیلی با نقشه کشی و معماری و اینا قاطیش میکنن، اصلا هیچ ربطی نداره. یک دو، به خود برداشت نقشه و اینها هم نمیگم اصلا مرتبط نیست، بخش خیلی کوچیکی از نقشه برداری میشه. آقا برداشت نقشه چه شاید دیده باشی یه سری با دوربین مثلا اطراف ساختمون که داره ساخته میشه نشانه روی میکنن، نقطه میذارن اینا، یه بخش خیلی کوچیکی از نقشه برداریه. و خب طبعا حالا 5 تا بازار کار مختلف داره و یکی از بزرگترین مزیت‌هاش اینه که خب مثلا حالا خیلی از رشته‌ها شاید در انتها مثلا فقط به یک کار دفتری منجر بشود یا فقط به یک کار فیلدی منجر بشود یا حالا فقط به یک کار تحقیقاتی. نقشه برداری دقیقاً ترکیبی از همه اینهاست، یعنی یک سری از شاخه‌هاش هستن که به کارهای ریسرچ و تحقیقاتی منجر میشه، یه سری دیگه‌اش به کارهای مسافرت میری، به کارهای به قولی گشت و گذار و اینجور چیزا حتی داره، یعنی برای علاقه مندان به طبیعت هم این رشته کار داره. خب یه سری هم که در طبعا کارهای همین دفتری و اداری و اینجور داستان هم براش کار هست. حالا اگه خواستی در مورد دیتیلش رو میتونیم صحبت کنیم. حتما جلوتر که خوشحال میشم صحبت کنیم. یه چیزی، دانشجو قبل از اینکه رشته رو انتخاب کنن خب به هر حال سری حرفا میشنون، چه از اینترنت چه از اطرافیان و اینا، بعد یه تصوری براشون ایجاد میشه. تصور شما قبل ورود به این رشته و بعدش چه تفاوتایی داشت؟ مثل مقایسه پیکان با بنز، اصلا ارتباطی با هم نداره. ما اکثر بچه‌هایی که نقشه برداری، یعنی سر همین خیلی علاقه من بودم به ضبط این ویدیو، چون خیلی ها اصلا اطلاعی ندارن در این مورد. هیچ کس، یعنی نمیگم هیچ کس، 80% بچه‌ها بدون اطلاع قبلی وارد نقشه برداری میشن با این ذهن قبلی که یا به نقشه کشی عمران مربوطه یا به معماری و یا حالا مثلا به قولی تاش به کار دولتی میرسه. نه، من خودم اینجوری بود که در ابتدا یکی از بچه‌ها گفتش که مثلا من عموم نقشه برداره، مثلا میتونی تو هم بزنی رشته بعدی نیست. حالا استفن توی اولویت 37 و 8 هم زدم و خب حالا قبول شدیم. ولی که میگم خیلی فرق بود بین اون چیزی که فکر میکردم، اصلا شاید چیز خاصی فکر نمیگم، صرفا یه چیزی رو گفتن در حد یه روب سرچ، خب نقشه برداری اینه، این زیر شاخاش، خب بذار بزنیم ببینیم چی میشه. ولی که وقتی که وارد رشته شدی و اون پتانسیل رو دیدی، خیلی یعنی تفاوت میکنه برات اون ذهنیتی که داشتی. دقیقا این نکته که گفتی، من خودم فکر میکردم مثلا نقشه برداری نزدیک به نقشه کشی و همین دید مثلا ما دو واحد نقشه کشی داشتیم، توقع داشتم بریم دانشکده نقشه برداری مثلا اونجا باشه. خب یه سال، توی سطح به اصطلاح تخصصی و پایه بیشتر درگیر چه جور درسایی هستیم؟ پایه که خب اکثر مثلا اکثر رشته ریاضیات مهندسی داریم، ریاضی 1 2، معادلات، ریاضی یادم رفتم این سری از درس ها رو، محاسبات عددی و خب فیزیک 1 2، آمار احتمال، اینجور درس ها رو پاس میکنیم ما هم. ولی که نه دیگه مثلا خیلی بخوایم وارد چیم مثلا استاتیک پاس بکنیم، مقاومت مصالح پاس بکنیم یا اینا. بعد یک سری از درس های عمران هم میاد در یک سری از دانشکده ها ارائه میشه، مثلا مقاومت مصالح ساختمانی و روش های اجرای ساختمان و در مورد کلا ساخت و ساز یک ساختمان هم یک سری درس ها ما داریم. این درس پایه و عملا حالا غیر تخصصی بود. درس تخصصی بیشتر مقدار توی حوزه های 4 حوزه ارشد ما میره، یعنی ما 4 حوزه داریم: GIS، فوتوگرامتری، سنشازی و جئودزی، که حالا هر کدوم فیلداشو بعداً توضیح میدم. ولی کم میگم یه خورده که تخصصی میشه توی این 4 تا حوزه درس ها بیان خودشون نشون میدن. درسته، خیلی عالی. بعد حالا خودتون بیشتر با کدومش حال میکنی از واحداتون؟
این قطعا من با سنجش از دور حال میکنم. سنجش از دور در ابتدا بخوام یه توضیح خیلی ریز بدم، علم کار با تصاویر ماهواره، حالا شنیدی لنسد، سنتینل، مودیس و حالا تصویر دیگه که ماهواره ها برای ما میفرستن، حالا با دقت های تمپورال یا حالا رزولوشن های مختلف، ما میایم با استفاده از این تصاویر تحلیل های مختلف انجام میدیم. تحلیل سیل داریم، زلزله داریم، آلودگی هوا، تحلیل اگریکالچر، کشاورزی و خیلی تحلیل گسترده، حتی آتش سوزی. حتی میشه آتش سوزی رو در رشته ما پیش بینی کرد، یا بگیم آقا اینجا پتانسیل آتش سوزی رو داره، آقا مثلا دولت پاشو برو اونجا کار کن، یا اینجا پتانسیل سیلش خیلی زیاده، حواستون باشه مثلا برای اون ارگان هایی که هستن برای مبارزه با بحران چیه، اونا مثلا حواستون به این مناطق باشه. خیلی میگم متفاوته و گسترده از کار سنجش از دور. یکی از واحدهایی که تو کارشناسی ما پاس میکنیم پردازش تصاویر، یعنی ایمیج پروسسینگ، که توش میایم کاغلن کاربو یک تصویر رو میشوزیم که اولا چیه و چه جوری میشه یک تصویر رو به قولی باهاش پردازش کرد و ازش اطلاعات کشید بیرون. اینو من خیلی دوست دارم، چون با محیط پایتون کار میکرد و خودم علاقه من به برنامه نویسی بودم. برای خودم که خیلی جالب بود مثلا این گره خوردن این رشته با حالا با تکنولوژی مثلا مثل برنامه نویسی و اینا نقشه کشی نیست. بعد دانشگاه تو هفته چقدر ازتون وقت میگیره؟ یعنی کلا رشته سختیه چجوری؟ دقیقا به نظر بنده اصلا رشته سختی نیست، یعنی به پای مثلا مکانیک و برق و کامپیوتر بخوام بگیم اصلا رشته سختی، چون انقدر درسای خیلی چالشی زیاد نداره. خدایا مثلا افتاتیک و این چیزایی که بچهای دیگه دارن، نه مثلا شاید دو سه درسی باشه که خیلی چالشیه، نه اکثرا درسی هستن که بچه‌ها باهاشون ارتباط برقرار میکنن و یا درسی که به قولی اطراف شدن میبینن، مثلا آقا مثلا برنامه‌ریزی شهریه یا مثلا قوانین در مورد به قولی ساختمون‌ها، میگم مسائلی که اکثر بچه‌ها باهاشون ارتباط برقرار میکنن و کاملا بستگی به اهداف خود فرد داره. یعنی ما آدم داشتیم که خب مثلا کلاً شاید هفته‌ای 3-4 ساعت وقت می‌ذاشت غیر از کلاس‌های درسش و خب معدلش هم خوب بودیش، مشکلی نداشت. یکم بود که نه، خب مثلا سعی می‌کرد توی هفته مثلا حتی شاید 20 ساعت جدا از کلاس‌هاش وقت بذاره. من خودم دیدم تا ترم 5 مثلا دیگه تموم کردم، شاید بر حد هم مثلا روزی 2-3 ساعت و مثلا حالا هفته‌ای شاید 10-12 ساعت وقت می‌ذاشتم. ولی بعدش که دیگه حالا پدر 5 تموم شد یه بیس خوبی داشتم، سعی کردم برم سمت ریسرچ و با تیهیامون آقای طاهری، دکتر طاهری، با اینا یه خورده جوین شدم و رفتیم سمت حالا ریسرچ و پروژه به قولی کارشناسی، پروژه پایین کارشناسی که الان دارم روی اون کار میکنم. سوال بعدی که داریم این رشته رو به چه کسایی پیشنهاد میکنین و به چه کسایی پیشنهاد نمیکنین؟ خب در مورد پیشنهاد به نظرم که حالا سعی می‌کنم ریکوایرمنت هایی که تو ذهنم هست رو بگم، حالا طرف خودش نیا کنه اینو داره یا نه. به نظرم کسی که دید هندسی خوب داشته باشه خیلی کمکش میکنه، یعنی حالا صرفا حالا یه بخشی میشه گفت از هندسه، یعنی حالا کلا دید ریاضی که آقا ما مثلث ها رو چجوری حل میکنیم و اینا، چون خیلی به کار میاد توی نقشه برداری زمینی سروینگی که ما داریم. و کسی که علاقه من به کدزنی باشه، یک سری از بچهای ما که انصراف میدن یا حالا علاقه ای به ادامه کار ندارن، کسی هستن که متاسفانه تو بخش کدزنی ضعیف هستن. ما میشه گفت تقریبا به جرئت میگم هر ترم تا ترم 7 ما کدزنی داریم، یعنی یک سری درسایی داریم که طرف مجبور اونجا کد بزنه، حالا به زبان MATLAB، پایتون، C++ یا هر زبانی که خودش دوست داره. سر همین کاملا رشته ای که میگم مخالف نقشه کشیه و کاملا رشته پویایی و با علم روز پیش میره، پس دید ریاضی خوب، همچنین کدزنی و حالا غیره این. به نظرم بیاین داخل رشته، انقدر آپشن‌ها زیادن، میگم هم میتونی کار زمینی بری، هم کار دفتری داره، هم کار تحقیقاتی داره، عملا خود پیدا میکنی راحت فکر کنه. نکته جالبی که برای من داشت، یعنی یه جورایی کسایی که علاقه به کامپیوتر هم دارن این رشته میتونه براشون خیلی خوب باشه. بعد من نمیدونم مثلا این رشته تو همه دانشگاه هست یا نه، ولی کلا دانشگاه چقدر مهمه؟ یعنی اینکه طرف حالا میخواد آزاد بره یا سراسری تهران باشه و شریف. ببین دانشگاه نمیتونم بگم مثلا مثل چیزی که الان مثلا اگه تو ایران باشی مثلا اصلا موفق نیستی، توی مثلا آمریکا باشی خیلی موفقی، اینقدر اثر نداره، ولی بی تاثیر هم نمیتونم بگم هست. یعنی خب تو وقتی توی دانشگاه مثلا خادی نصیر که به نظر من قطب نقشه برداری کشور باشی، خب به طب اساتیدی که میبینی بهتر هستن، دانشجوانی که میبینی بهتر هستن، کانکشن های بهتری خواهی داشت، پس به نظر من تاثیر نمیتونم بگم نداره. ولی اگر فعال باشی یا هر دانشگاه دیگه، حالا آزاد باشه، یعنی حتی
سرسره های دیگر رو هم نمیگن، حتی آزاد اگر باشد تو میتونی. حالا دیگه الان اساس ارتباطات لینکدین هست، کانال های تلگرامی هستن، اینستاگرام هست، یوتیوب هست، کامل میتونی پیدا بکنی اون کانکشن های خودتو. و اگر آدم مستعدی باشی اول میتونی که چجوری خودتو چجوری پیشرفت بکنی و چجوری به قول معروف به اون چیزی که میخوای و تو ذهنت برسی و کانکشنات هم که قطعا میگم میتونی از طریق لینکدین و جاهای دیگه خیلی راحت پیدا بکنی. پس میگم این رسانه های اجتماعی این تاثیر این دانشگاه رو خیلی کمتر کردن. اینم در به قولی تکمیل حرفام بگم که دانشگاه سرسری که دارن نقشه برداری و زیاد نیستن. تو تهران که فقط خواجه نصیره و تهران که ارائه میده، علاوه بهشتی که یکی دو ساله داره ارائه میده و یه سازمان جغرافی نیروی مسلح خودش یه دانشکده داره برای خودش که فقط از بچهای بومی با دانشجو میپذیرد، خب اونم مال هست که خب صرفا در مقطع کارشناسی اون. غیر از ما دانشگاه نوشیروان بابل، اصفهان، تفرش، بجنورد، جندی شاپور و فکر کنم یه 3-4 تا دیگه هم باشه، ولی خب در صد کشور سراسری خوب فکر کنم 20 تا بیشتر نمیشه. پس آزاد نداره در آزاد چرا؟ آزادش هم که مثلا تهران جنوب میدونم داره، شمال نمیدونم، مثلا آزاد همدان میدونم داره. آزاد ها هم تو دفتر چند کنکور من آخری بانه کردم هلوش 100 تا نقشه رو آورده بود، یعنی حالا هستن، ولی خب میگم بولداش هلوش سراسریش 20 تا، آزاد هم هستن بازم. بعد من بچه‌ها رو تو دانشگاه دیدم، مثلا همون نه با همون دوربین ها اسمش چیه اینا دارن کار میکنن. آره رشته گرونیه اگه کسی بخواد مثلا حالا شبانه آزاد ادامه بده. به نکته ضعیف جا کردی، من گفتم 4 تا گرایش دارم تو ارشد، یه گرایش دارم عملا میشه گفت گرایش که بچه هایی که تو کارشناسی ول میکنن میرن تو اون بخش، کسایی که نقشه برداری زمینی یا سروینگ کار میکنن اونا کسایی هستن که آره بعد برن یا جی پی اس بگیرن، دستگاه های مولتی فرکانس یا جی ان اس اس که حالا دیدی فکرم یه جایی میذارنش و یه دکمه رو میزنن مختصات یو تی ام دقیق اون منطقه رو با دقت سانتی متر میاد به شما میده. یه سریشون اونا هستن، یک سری هستن با دوربین کار میکنن که خون دقیق تره و خب البته دوربین توتال استیشن فکر کنم بالای 400-500 تومن شروع میشه قیمتاش، ولی خب جی ان اس اس ها رنج قیمتیش 80-90 الی 200 تومن ایناست، خب بیشتر هم داره. خب تو این رنج جدا از این دوتا دستگاه دوربین ها و گیرنده های جی ان اس اس ما پهپادها رو داریم که اونا هم از 100 تومن تقریبا شروع میشه به بالا که پرواز میکنن و حالا مدل سه بعدی یک منطقه رو برای شما در میارن که حالا جلوتر بهش اشاره میکنم. پس بخوام بگیم آره، یعنی وسیله هایی که بخوای تو با شروع به کار بکنی یه مقدار گرونه، ولی خب اکثرا کسایی هستن که بخوان انجام بدن یا کرایه میکنن در ابتدا به قولی ابتدا کار یا حالا شریک میشن با شرکت هایی که این مسائل رو دارن شروع به کار میکنن و حالا بعد از اینکه یه سرمایه اولیه پیدا کردن خودشون میرن وسایلشون رو میخرن. ولی تو طول تحصیل دانشگاه این امکاناتو داره؟ آره برای آموزش خب دانشگاه سراسری مثل ما که اکثرا دارن هم جی ان اس اس ها رو ما داریم هم دستگاه های دوربین توتال استیشن برای آموزش به بچه ها. آره توی دو تا عملیات مختلف، عملیات یک و دو بهشون توی دو تا ترم مختلف آموزش شده میشه. بعد کلن ما خیلی تو جامعه میشنویم که دانشگاه چیزی بهت یاد نمیده، تهش باید خودت بری یاد بگیری. مطالب توی دانشگاه چقدر کاربردیان و تو فضای کاری یعنی استفاده میشن؟ ببین خود صرف کلاس هایی که هست رو بخوام بگم در حد شاید نمیشه گفت واقعا هیچی یا صرف و نمیشه گفت قطعا صد، یه نرم 50%، حالا نمیدونم نه پنجام 30-50% ماکسیموم هستش که استفاده خدایی میشود، ولی خب یه نرم زیادش هم آره اصلا استفاده نمیشه، ولی خب یه رنج 30% هم هستش که در هر کاری تو بری قطعا استفاده میشه، پس نمیشه گفت نمیشه. این هم خب بستگی به استادهایی داره که حالا این درس ها رو ارائه میدن چقدر حالا به قولی انرژی بذارن با دقت اون جزئیات و اون به قولی جزئیات هم مطلب رو بخوام بگم، ولی کن کار تو رشته به نظرم به فراخور حالا اون در نهایت اون کاری که میخوای بکنی، چون میگم کارهایی که میتونی بکنی مختلفه، 30-50-60% ممکنه مطالب خود دانشگاه که اساتید میگن توی بازار کار عملا وجود داشته باشه. خیلی عمالی. ما توی مثلا رشته کامپیوتر میشنویم که تو میتونی فارغ از فضای این دانشگاه خودت با کورس و کلاس و اینا اون مهارت رو یاد بگیری. حالا نمیدونم این سوال چقدر برای نقشه برداری درسته، ولی میشه خارج از دانشگاه حالا ادامهش داد و فعالیت کرد تو این حوزه؟ کل
تلاش انجمن علمی الان به نظر من همینه که ما بتونیم یه بستر خیلی خوبی داشته باشیم برای بچه‌ای که حالا اصلا نه بگیم بدون مدرک نقشه برداری، ولی خب برای بچه‌ای که توی مناطقی هستن که حالا اساتیدشون کمتر براشون وقت می‌ذاری یا حالا اون شرایط فراهم نیست، بتونن حداقل بدن این کورسا یه مقدار لولشون رو بالاتر بیارن. سر همین آره به نظر من توی یک سری بخش زیادیش میشه این کار رو کرد. بازم میگم تاج بالا این رسانه‌هایی که هست حالا جزوات مختلف از انجمن علمی‌های مختلف میشه آورد، مثلا دانشگاه نوشیروان بابل انجمن علمی همکار ما یه کار خیلی خفنی کرده، کل جزوات کارشناسی کل دروس کارشناسی نقشه برداری رو از چند تا سورس مختلف جمع کرده و توی گوگل درایو خیلی شیک و منظم اومده قرار داده. خب به تبع خیلی تاثیر داره برای کسی که آقا از دانشگاه‌های دوردست مثلا ممکنه حالا دسترسی نداشته باشه به این جزوات، ولی خب سری با کلیک روی یه لینک میتونه کلیه جزوات رو داشته باشه. سر همین به نظرم نه قطعا 100%، ولی خب در حد 50-60% میتونه کاور بکنه این باگو. دم شما هم گرم. خب آینده شغلی این رشته چطوره؟ کار براش هست؟ حالا خیلی براشون آخه سواله، میگم من برام فلان رشته کار برام هستش. خب من اینو یه مقدار تصدیق و طولانیش کنم در مورد گرایشمون صحبت کنم. ما گرایش ژئودزی داریم که کلا میاد در مورد علوم زمین و اینکه آقا اصلا زمین چیست صحبت کنم. آقا شکل زمین چیه؟ کره است؟ نه. بیضاویه؟ آره بیضاویه سه محوری. حالا بعد خب جاذبه چه جوری؟ موشک یا حالا اون ماهواره که میره بالا کجا باید دقیقاً اون مداری که واسه چرخ دور زمین چیه؟ این جور چیزها رو محاسبه میکنه یا نه؟ جا به جایی های خیلی کوچیک رو مثلا آقا شما یه سد زدی از کجا میخوای بفهمی که آقا این سد آیا نزدیک به ریزش هست یا نه؟ خب خطر خیلی بزرگیه. ژئودزیان های ما میکرو ژئودزیان ها هر ساله میرن اونجا اون جا به جایی های تکتونیکی و خیلی ریز رو اونجا اندازه گیری میکنن که آقا مثلا این سد اندازه 2 میلیمتر به فلان جهت حرکت کرده. خب این خیلی علمیه که فکر کن تو چجوری میتونی واقعا در 2 میلیمتر جا به جایی رو نشون بدی روی سد. حالا من تو ژئودزی خیلی تبحر ندارم، ولی خب میدونم که این جور مسائل حالا مسائل نجومی هست یه بخشای حتی توش، یعنی ما هندسه ژئودزی نجومی داریم حرکات ریز و این داستانا و خدا حالا ژئودزی هم که هستش و حالا ماهواره هایی که الان دارن میچرخن این سیگنالی که میاد تو گوشی شما مثلا میگه آقا تو اینجا هستی، خطاهای خیلی زیادی روش اثر داره. چجوری میتونیم این خطاها رو مدل بکنیم که به بهترین دقت برسیم؟ اینم باز کار ژئودزیان های ماست. که خب حالا اینا اکثرا ژئودزی میشه گفت اون رشته است که خیلی کارهای تحقیقاتیش بیشتر و خب کار عملیش کمتر. گفتم خب کار عملی مثلا داره که بریز جاهای صد یا حالا اینجور چیزا رو اندازه‌گیری بکنی، ولی که خب ریسرچش یه مقدار بیشتر. پس این دو تا فیلد توی خود ژئودزی. توی بخش جی آی اس که خب میشه گفت اون بچه خوشگل مامان بچه گوگلی مامان رشته ماست، همه دوست دارن برن اون رشته، یه مقدار فاز مدیریت و ام بی ای برمی‌داره. جی آی اس جیوگرافیک انفورمیشن سیستم یا سیستم اطلاعات مکانی یا مکانمنده، هر گونه اطلاعاتی که شما بتونید در قالب مکان ارائه بدی میشه جی آی اس. شما مپو باز اسمپو باز می‌کنی میگه اینجا میخوام برم اونجا، این همش جی آی اس. خب چجوری برم اونجا؟ از کدوم راه‌ها برم؟ کجا ترافیکش کمتره؟ این کلن جی آی اس و موبایل جی آی اس یا وب جی آی اس. حالا من میخوام آقا یه بیمارستان توی شهر تهران احداث بکنم، کجا احداث بکنم؟ اینو جی آی اس جواب میده. میخوام آقا اگر زلزله شد کجاها میتونم مثلا این چادر هلال احمر رو بزنم؟ اینم باز جی آی اس جواب میده. کلا هر گونه آقا خب مثلا میخوام یه دونه خونه توی تهران بخرم، کجا پتانسیل رشدش بیشتره؟ اینم باز جی آی اس جواب میده. آقا تهران به کدوم سمت داره میره؟ کجا قراره پیشرفت کنه؟ اینم باز جی آی اس جواب میده. کلا هر گونه اطلاعاتی در مورد مکان و برنامه‌ریزی شهری رو جی آی اس میتونه بهش جواب بده. میشه گفت تقریبا همه ارگان‌های دولتی حتی از آب و فاضلاب با برق و نفت و گاز و این داستان ها تا خود شهرداری و شهرسازی از جی آی اس و جی آی اس من ها استقبال میکنن. حالا حوزه های مختلفی داره، میخوام سرتون درد بیارم، وب جی آی اس داره، موبایل جی آی اس داره و این داستان ها. خب وب جی آی اس از همش میداره الان امروز روز بیشتر و بهتره به قولی بازار کارش، بخش برنامه‌نویسی داره، بخش مدیریتی داره میگم، و قطعا میدونی هم میتونی فریلنسری برنامه‌نویس جی آی اس بشی کار کنی، هم میتونی میگم کارهای دولتی بری کار کنی. اینم باز دو تا حوزه مختلف. و فوتوگرامتری داره و سنجش از روی فوتوگرامتری. مثلا دیدی تو فیفا یا حالا یک سری از مثلا ایکس باکس 360 داشتی تا الان؟ کینکتش رو میدونید چیه؟ تو رو مدل میکرد و این داستانا. اون یکی کار 0-100 فوتوگرامتریه، یعنی میاد شما رو مدل میکنه با چند تا عکسی که از شما میگیره، بالا پای میاد یا فیلمی که از شما میگیره، تو رو کاملا مدل میکنه. یا نه الان صنعت مدل به این سمت داره میره که آقا چون تو داری آنلاین خرید میکنی یه کفش یا یه پیرنو، از کجا میفهمی؟ وقت یعنی باگ اصلی کار اینجاست که خب آیا این کفش و پیرن اندازه تو میشود یا نه. یک سری از سایت های خارجی میگن آقا از خودت 20 تا عکس بگیر 10 تا عکس بگیر من تو رو مدل میکنم و
و با دقت میگم که آقا این مدل دقیقاً به تن تو چجوری خواهد نشست. یعنی در این حد فوتوگرامتری میتونه پیشرفت کنه. جدا از این کارهای رباتیک رو ما داریم و کامپیوتر ویژن، یعنی تو خارج عملاً فوتوگرامتری به اسم کامپیوتر ویژن ماشین بینایی شناخته میشه. اینکه شما بیای بگی که آقا مثلا این ربات رو برنامه‌ریزی کنی که اوکی از در فلان جهت برو، فلان چیز رو بردار، فلان چیز رو دیتکت کن، اتونومس درایوینگ چی میشه، ماشین‌های خودران، اینا همشون، اینا هم باز بخش زیادیش از فوتوگرامتری و دیده به قولی ماشینی ما نشأت میگیره. جدای از این کلیه کارهای پهپاد، شما با یه معدن قرارداد می‌بندی، میگی آقا من هر سال میام معدن تو رو کلا برداشت می‌کنم با پهپاد، در مثلا بعد از هر سال بتونیم که آقا در معدن شما N میلیون متر مکعب خاک برداری شده است و تو میتونی راحت حساب کنی آقا دخل و خرج درست بوده یا نه، آیا دزدی شده نشده، چقدر من کار کردم و پروژه‌اش هم وحشتناک حجم و قیمتاش بالاست، این حجم خاک معدن، یا نه تو آقا میخوای یه مساحت خیلی زیادی رو از باغ یکی رو برداشت کنی سبودیش کنی، این کار هم انجام میشه، یا نه یک سری شما آثار باستانی داری آقا تخت جمشید که الان انجام شده، میخوای اینو تو سبودی داشته باشه اگه دو روزی که تخریبی شد یا هر خدای نکرده بلایی اتفاق افتاد، تو مدل سبودیشو داشته باشه بگی آقا این بوده ها. این هم باز با فوتوگرامتری قابل انجام، یعنی تو هم میتونی با گوشیت از نزدیک عکس برداری کنی و سبودیش کنی، هم میتونی با پهپاد این کارو بکنی یا نه با هواپیماهایی که از بالا عکس برداری میکنن. این هم یکی از بزرگکارای، یعنی کلا کارهایی که فوتوگرامتری میکنن که خب میگم اکثر کارهای این هم از ایناست که میتونی بری مثلا خارج شهر کار کنی. مثلا بچهای ما دوستای ما کار میراث فرهنگی بهشون خورده بود، رفتم سمت همدان کارای مدل سازی سبودی آثار فرهنگی میراث فرهنگی اونجا رو انجام دادن. خب پس هم تفریح هم تماشا، اینم باز هست. و کارای ریموت سنسینگ که خب عملا هم فوتوگرامتری در ابعاد دورتر، جایی که سنجنده خیلی بالاتر ماهواره ها هستن و تو میگفتم حالا کلا بررسی هازارد، اون که آقا که فایر مثلا آتش کجاها احتمال رخ بده، کجاها رخ داده، حالا که رخ داد چند متر مکعب سوخت چیکار بکنیم، یا نه آقا آبهای آلوده رو تشخیص میدی، آلودگی ها رو، آلاینده ها رو تشخیص میدی با تصاویر ماهواره ای، یا نه میگی آقا که من در فلان جا مثلا ان هزار هکتار من مثلا گندم کاشتم، میاد با تصاویر ماهواره ای برداشت میکنه میگه آقا که فلان جای شما مثلا این مریضی رو داره، آیا کشاورز برو آفت فلان آفت رو بزن که مثلا محصولت اوکی شه. یعنی در این حد میگم میتونه سنجش از زور پاسخگو باشد و در بخش مدیریت منابع آبی هم که کاملا کاراش شایان ذکره که خب خیلی الان پیشرفت کرده و گفتم مثلا سیل و این داستان هم که هست کلا انقدر میگم مثلا کم تون بگم خیلی وقت بچا گرفته نشه، انقدر زیاده این داستانه که در این مقال شاید نگنجد. حقیقتا دارم فکر میکنم چرا اصلا این رشته رو تو ذهن انتخابم نذاشتم، خیلی تا الان حال کردم. و یه سوال خیلی مهم که الان ذهن همه فکر کنم درگیرش هست، اینکه چقدر برای اپلای مناسبه؟ حالا خوشبختانه متاسفانه من خودم مثلا کتابخونه ملی که میرم به جرأت و به جد 80% از بچه‌ها الان آیلتس میخونن، یعنی کتابای کمبریج اونجا هست و دارن تست میزنن، خیلی جای تاسف داره متاسفانه. علی حال پوزیشن های الان احتمالاً دیگه بچه‌ها میدونن خب قطعا مهندسی پوزیشن خوراش بالاست، فان های خوبی میدن تو بخش مهندسی، از بخش های مهندسی هم مسائل مربوط به علوم زمین قطعا اگریکالچر و انوایرمنت پوزیشن های خیلی خوبی دارن. ریموت سنسینگ یکی از اون بخش هاست که اولا مخصوصا تو کانادا آمریکا، یعنی اکثر بچه های ما متاسفانه سر ویزای آمریکا موندن، یعنی من خودم دقیقا همین امسالی که گذشت دو تا از دوستام ادمیشنشون رو من دیدم که حالا 24,000 تا بوده که یکی 26,000 تا بود که یعنی ادمیشن گرفته بود استاد اوکی داده بود ولی خب ویزاش متاسفانه رد شد. یعنی میخوام که سر بحث اپلای کردن ابتدا به نظر من RS، بعد حالا اگه خیلی برنامه‌نویسون خوب باشه کامپیوتر ویژن و بعدش GIS و خب حالا جیودزی هم که خب اگه توش واقعا قوی باشین قطعا میتونین تو اروپا مخصوصا فانت‌های خوبی پیدا بکنین. میخوام بگم چون اکثرا یه بخشایش مربوط به علوم زمین و حالا مدیریت و این داستانا هست و مسائل طبیعیه، فاند خوب پیدا میشه براش، فقط متاسفم میگم تو سر بحث آمریکا مخصوصا این مشکل وجود داره که مربوط به رشته ما هم نیست کلی متاسفم. خیلی عمالی. خب اگه حرف آخر با بچه ها دارین، کسایی که کلا میخوان انتخاب رشته کنن یا
مثلا دوستان بیان این رشته ترفی داریم بهشون بگین؟ در کنون زمان حالا این 20 دقیقه نیم ساعتی که الان گذاشتین و در به این دید نبینین که الان وقت هم گذاشته یا حالا هر چیزیه، وقتی از شما باید رو خودت وقت بذاری، رو خودت سرمایه گذاری کنی. یعنی میگین که مثلا فلان کورس رو بگیرین، این سرمایه گذاری رو خودت و فلان این داستان ها، مثلا این حتی مهمتره، یعنی این که تو بتونید خودت رو بشناسی، رشته ها رو بشناسی، با یه دید باز تصمیم بگیری که من خب حالا با این دیدی که دارم فلان رشته رو میخوام برم، خیلی مهمتره. و خب از اینکه حالا رفتیم، نظر من مهمترین چیز اینه، تنها نصیحت که میتونم بکنم، حالا در جایگاهش نیستم ولی خب اگه به عنوان تجربه صرفا بخوام انتقال بدم، اینه که فعالیت دانشجویی بکنید، فعالیت بکنید، اکتیو باشین توی اون رشته که دارین میخونید. صرفا این نباشه که یک سری درس ها باشه، شب امتحانی بخونین، پاس کنین، یک ترم، دو ترم، سه ترم، هشت ترم و بعد که حالا مدرک گرفتم خب آقا بابا کار که نیست، من چیکار بکنم؟ به نظرم این اکتیو بودن مهمترین ملاک یک دانشجوه، خیلی مهمتر از معدلش، این که بتونه کانکشن های خودش رو پیدا بکنه، آدم های خودش رو پیدا بکنه و میگم اون فعالیت رو بکنه که یه خورده شناخته بشه و بشه ناصد رشتهش رو بیشتر. صرفا میگفتم 50% رشته شما شاید تو اون کتاب ها و کورس هایی که میگذرانی تو دانشگاه باشه، 50% تو بیرونه. حالا بریم اگه میتونین بیرون کار بکنین، تجربه کسب بکنین، حالا کورس های مختلف هم خدا شکر الا ماشاءالله کورس ها یودمی انجاین های مختلف دارن میذارن، کورس های مختلف رو با تجربه علایقتون بردارین، خودتون رو آپدیت کنین، پیج لینکدین بسازین و مطمئن باشین انشاءالله در نهایت اگه دنبالی هدف باشین و در به قول دستایی بهش انسیست بکنین، قطعا موفق میشین. در خدمتی. خیلی عمالی میه، من الان یه جوری اینسپایر شدم، چی شدم که میخوام بیام بشنم سر کلاساتون دانشگردشون بغل ما. خیلی با حقیقتا خودم لذت بردم از اون اپیزودایی بود که الان خودم هم خیلی چسبیده بعدش. مرسی که اومدین، سلامت باشین. یه ببند انتخاب بودم به شما گرم، قربونت. مرسی. یه ببند بازم سلامت باشین.